بچه‌ها وطنان گرامی، مشیری هستم در خدمت شما. برنامه سرزمین جاوید رو اجرا میکنم. امروز روز جمعه است و 30 از ماه نوامبر. در روزهای جمعه همونطور که مطلع هستید به مدت 1.5 ساعت خدمتتون هستم و معمولا میهمانی هم داریم. امشب یک میهمان ویژه داریم در واقع که گزارشی میدهند در واقع در باب یک شخصیت بزرگ تاریخی و ممکن است خود این برنامه هم برنامه تاریخی باشد، به جهت اینکه اطلاعاتی که این بزرگوار در اختیار هموطنان خواهند گذاشت اطلاعاتی است که در واقع در بیرون نبوده، در کتابها و تاریخ نبوده. ایشون شاهد عینی جریانات زندگی یک مرد بزرگ و ناکام در کشور ما بودند. سرکار خانم پروانه بهار، دختر در واقع مرحوم ملک الشعراء بهار، فکر میکنم همه ایرانیان ملک الشعراء بهار رو بشناسند. مرحوم بهار زاده خراسان است، در محله سربشور به دنیا آمدند در مشهد در سال 1884. پدرشون ملک الشعراء صبوری در واقع ملک الشعرایی رو از دربار ناصرالدین شاه گرفته بودند و در آستان قدس کار میکردند و فرزندشان محمد تقی بهار که ملک الشعرا باشد این لقب رو از مظفرالدین شاه قاجار گرفتند، که البته داستان بسیار طولانی است. در نوجوانی شاعر بزرگی بود ملک و شعرهای خراسان نمیپذیرفتند و میگفتند اینها اشعار پدرش است و آزمونهای مختلف کردند چنین و چنان. بهار مثل همه شخصیت اون روزگار مکتب رفته بود و با لباس مکتبی بود، با دستار بود و عبا بود و شاگرد ادیب پیشاوری بود. ادیب پیشاوری یکی از بزرگترین ادبا و فضلای کشور ما بودند که بیشتر بزرگان خراسان در آن عصر از شاگردان او به شمار می رفتند. مرحوم بهار در 6-7 سالگی قرآن را حفظ بوده و نخستین البته معلم ایشان پدرشان بوده و وقتی که موضوع مشروطه شد بهاری که در واقع همون به وجه سنتی شعر می گفت و مزامین قدیم به کار می برد و در هیبت و هیئت قدما بود، ناگهان به یک شخص مدرن سیاسی فعال امروزین مبدل شد که محتوای شعر او هم تغییر کرد. مرحوم بهار به تحقیق و به قول شاگردان ایشان نظیر استاد زیب‌الله صفا بزرگترین شاعر 6 قرن گذشته تاریخ ادبیات ما است، چون شعر کلاسیک با عبدالرحمن جامی تمام می شود و رفته رفته سبک هندی می آید تا روزگار فتحعلی شاه قاجار که دوباره دوره بازگشت ادبی هست و بهار بزرگترین این همه شعرا هست به مقدرت طبع و تسلط بر ترکیبات فارسی و لغات قدیم و متانت طبع بی‌نظیر بود مرحوم ملک الشعراء بهار و وارد جریانات سیاسی شدند در خراسان و در اونجا ابتدا یک نشریه به نام خراسان به وجود آوردند، بعد روزنامه نوبهار و بعد تازه بهار، و کشور هم دچار مشکلات بسیاری بود در واقع در اون عصر و روس‌ها دخالت داشتند و در واقع کشور بسیار مغشوش بود و ایشان که در واقع پشتیبان آزادی بود به کمک آزادی خواهان خراسان و این به طبع روس‌ها که دوستدار تداوم استبداد بودند نمی بود و در واقع روزنامه رو توقیف کردند و بعد از زمانی ایشان رو در واقع به تهران تبعید کردند و ایشان در تهران است که انجمن دانشکده رو به وجود آورد. استادان بزرگی مثل استاد سعید نفیسی، مثل استاد اقبال آشتیانی و دانشمندان دیگر با ایشان همکاری می‌کردند و در دوره سوم مجلس مرحوم بهار از خراسان و وکیل مجلس شدند. در دوره چهارم هم وکیل بودن اگه خطا نکنم و دوره ششم. در واقع زندگی سیاسی استاد ملک الشعراء بهار در دوره ششم به پایان میرسد و وقتی ما بخوانیم سرگذشت این مرد رو به قلم خودی سرگذشت سیاسی شونو
میگوید من طرفدار آزادی بودم، پشتبان آزادی بودم، اما به علت اختشاشی که در مملکت بود و دخالت خارجیان بود، من دوستدار قدرت مرکزی بودم ابتدا و طرفدار در واقع موضوع جمهوری بودم و اینها. بعد که دیدم کار به استبداد میکشد از این داستان فاصله گرفتم. و در دوره پنجم مجلس هست که در واقع قاجارها رو همونطور که مطلع هستید عزل کردن و سردار سپه رو به پادشاهی برداشتن و چند تن از وکلا، مرحوم بهار در اون روزگار وکیل مجلس نبودن اما با این وضعیت مخالف بودن، و اون چند تن کسی که در واقع مخالفت کردن با پادشاهی رضا شاه که میدانید مرحوم دکتر مصدق بود و تقی‌زاده بود و مدرس بود و علا بود و دولت آبادی بود، اینها مورد غضب واقع شدند در واقع، و همچنین مرحوم ملک شعرا بهار مورد غضب واقع شدند و زندگی بسیار بسیار سختی برای ایشان در واقع متاسفانه به وجود آمد. زندان‌های مکرر، تبعید‌های مکرر با حالت بیماری. ایشان در آخر عمر هم که البته در سن 64 سالگی فکر می‌کنم، حالا می‌پرسیم از ایشون، از خانم پروانه، بیماری سل داشتن. هر جور و جفایی که تصور بفرمایید در حق این بزرگوار روا داشتند و یک بار هم قتل ایشون رو کردن. دو آدم کش فرستادن که ایشون از مجلس که بیرون میاد برای تنفس یا کشیدن سیگار ایشون رو به قتل برسانن، و اتفاقا اون روز مرحوم بهار از در دیگر مجلس بیرون رفته بود. یک مرد قزوینی که خبرنگار بود با عبا بود و اینها، شباهتی داشت مرحوم بهار، مرد بلند قدی بود، او رو به قتل رساندن. باری این در واقع که من عرض کردم در چند کلام بود، و اینم اضافه کنم که در واقع دستاورد علمی و ادبی بهار بسیار زیاد هست. عرض کنم که تصحیح تاریخ سیستان، تصحیح مجمل التواریخ و القصص، تصحیح تاریخ در واقع طبری که اصطلاحا بلعمی گفته می شود، و سبکشناسی که اساسا خود واژه سبکشناسی از مخترعات مرحوم ملک شعرا بهار هست، و در سه مجلد این کتاب که هنوز هم در ایران تدریس می شود و هنوز هم سخن آخر رو در این امینه می گوید، همه در واقع آثار گذشته ایران رو ایشان خونده و تحلیل کرده و به لحاظ سبکشناسی در باب اینها بحث کرده، و دیوان او که نخستین چاپی که شد فکر میکنم در دو مجلد بود، و باز تکرار میکنم شاعر آزادی خواه، البته شاعرهای دیگر هم بودن، عارف قزوینی بود، از میرزاده عشقی بود که میرزاده عشقی رو به قتل رسوندن، عارف قزوینی رو هم از گرسنگی کشتن، و وضعیت آزادی خواهان بعد از برقراری استبداد بسیار بد شد همونطور که مطلع هستید. اما جور و جفای فوق العاده‌ای به این بزرگ رفت، و ما امشب بسیار بسیار مفتخر هستیم، خود مخلص عرض میکنم و سپاسگزاری میکنم از کامبیز و فرزین عزیز که الان هم در استودیو هستن که این ارتباط رو برقرار کردن. من به هیچ وجه منو وجود مطلع نبودم که این بانوی بزرگوار در لس آنجلس زندگی میکنن. از آشنایشون بسیار مفتخر هستم و سلام میکنم خدمتشون و خوش آمد به سرکار خانم پروانه بهار. خیلی متشکرم آقای مشیری از اینکه منو دعوت کردین که امشب با شما صحبت بکنم. خواهش میکنم، بسیار لطف کردید، تشریف آوردید. سرکار خانم بهار، اول بفرمایید که تعداد در واقع فرزندان مرحوم ملک شعرا بهار، یعنی برادران و خواهران شما، چه تعداد بودن؟ آیا کسانی زنده هستند؟ و در این باب یک توضیح بفرمایید. ما 6 فرزند داشت پدرم، که برادر بزرگم، یعنی بزرگترین فرزند، یک پسر بود به نام ملک هوشنگ بهار، و بله. و بعد ماه ملک بهار، و بعد ملک دخت بهار، دو تا دختر میاد، و من چهارمی هستم که من هم که دختر بودم، و بعد از من مهرداد بهاره که خود او یک مرد دانشمندی بود و
کوچکترین فرزند بازم یک دختره که 9 سال از من کوچکتره و فقط از فامیل 6 فرزند 2 دختر باقی موندن. یکی خواهر کوچیکم است که در تهرانه و با فرزندانش زندگی میکنه و من در آمریکا هستم و به این جد امشب سعادت اینو دارم که با شما آشنا بشم و راجع به پدرم صحبت بکنم براتون. خیلی لطف داری. حال من به واسطه علاقه مفرطی که به پدر شما داشتم به کارهاشون دنبال میکردم، تصاویر را نگاه میکردم. در دیوانی که منتشر شد در واقع در خارج از ایران بود و شما بود، اگر خطا نکنم شما بودید در خدمت پدر زمانی که در لوزان بودن و در واقع به معالجه رفته بودن و در جای دیگر اروپا. تصویر حضرت عالی است در نوجوانی که در خدمت پدر هستید، درست عرض میکنم؟ بله بله، من با پدرم، یعنی من به سوئیس بودم وقتی پدرم آمد به سوئیس و برگشتم به ایران و دوباره برگشتم سوئیس که از او مواظبت کنم، چون که تنها بود و احتیاج داشت که یک نفر باش باشه. یکی از خوشبختی های زندگی من اینه که من واقعا سالهای آخر عمر پدرم با او بودم، با اینکه خیلی جوان بودم ولی روی من تأثیر بسیاری گذاشت و من نه تنها فرزندش بودم، مونسش بودم، پرستارش بودم، ولی بالاتر از همه شاگردش بودم که در من تأثیر فوق‌العاده گذاشت که بعد از او تونستم کارهایی که میخواستم بکنم انجام بدم. بله بله، گویا یک شعری هم برای شما گفتن. بله، یک دو تا شعر برای من گفته و یکیش در سپاسگزاری از خدماتی که من بهش کردم، که من هیچ منتظر این شعر نبودم. یک روز صبح که رفتم از هتل رفتم به دیدنش، یعنی من ساعت تقریبا 8 صبح اونجا بودم تا ظهر 4 ساعت اجازه میدادن که ما نباید با مریض باشیم که مریض استراحت کنه. دوباره من برمیگشتم و تا ساعت 9 شب با پدرم بودم. این رو در حدود تقریبا 2 سال و نیم ادامه دادم که تا موقعی که برگشتیم به تهران. بله، فکر میکنم از سن شما پیداست که در بسیاری از وقایع مرحوم ملک و شعرا رو ندیدید. موضوع سوء قصد و کشتن اون خبرنگار قزوینی فکر میکنم قبل از این بود است که شما به دنیا بیاید، اینطور نیست؟ بله اینطور است. یعنی قبل من بچه چهارمی بودم و وقتی که دنیا اومدم پدرم این رو برای من، یعنی فامیل به من گفتن که یه همچین اتفاقی افتاد و اینا. اون چیزایی که قبل از من بوده، البته من نبودم که از راجب اون صحبت بکنم، ولی حالا از سن خودم اگه بخوام تا صحبت بکنم، میدونم که شما و بسیاری دیگری از مردم پدر من رو و کارهاشو شاید بهتر از من هم بشناسنش، ولی اون چیزی که من امشب میخوام برشتون صحبت بکنم که خیال میکنم کسی دیگه نمیتونه، اونی که من فرزندش بودم، دخترش بودم و بله. و زندگی بسیار بسیار سختی رو گذروندم. نه تنها من، یعنی فامیل من خیلی خیلی سخت زندگی کردیم و من 4 سال یا 5 سالم بیشتر نبود که برای اولین بار صبح زود صدای در میومد و یک اسباب میریختن رو زمین و اینا و من و مهرداد برادرم کوچیک بود، ما دویدیم به طرف پنجره و پامون انقدر کوچیک بودیم که نمیتونستیم ببینیم. متکا زیر پامون گذاشتیم و تونستیم ببینیم. من در اونجا دیدم پدرم رو روی زمین میکشن، یک کمی هم برف میمد، روی زمین میکشن با فریاد و بردن پدرم رو و هرچی هم که تو اتاق خواب یا تو دفتر پدرم بود همه رو ریختن رو زمین و یه مقداری هم پلیس اینا رو برد. این اولین بار بود که من با این خشونت وحشتناک و دست دادن پدرم روبرو شدم. عجب. بله. و بعد از مادرم پرسیدم، ما همه رفتیم، همه برادر خواهرام جور مادرم رو گرفته بودن و گفت چی شد که پدرم رو بردن؟ گفتن که پدر آقا
گوش به حرف دولت نمیداد و برای این بردن. خب من خیلی وحشت کردم که به زودی مهارم خواهند برد دیگه و فکر کردم شاید خواب میبینم و من الان میرم طرف اتاق کار پدرم. 100% پدرم اونجا نشسته و خیلی هم به من علاقه داشت. همیشه به من میگفت دلبر جان، دلبر جان آمدی منو ببینی. و گفتم میرم اون حتما نشسته اونجا. وقتی رفتم به اتاقش دیدم که پدرم نیست و بعد فهمیدم که خواب نمیبینم و واقعا این کار انجام شده. خب این ما تا مدت ها نمیدونستیم پدرم زنده است یا مرده. حالا شما فکر بکنید ما 5 تا بودیم اون موقع و مادر بیچاره من با چه وضعی میتونست 5 تا بچه رو بزرگ کنه و ما نمیدونستیم پدرمون کجاست اصلا. تا بالاخره بعد از مدت ها فهمیدیم که نه، پدرم زنده است و در نظمیه، در توپخانه اونجا حبسه. و اینکه محبسی گندهی بود در توپخانه که نمی دارم دیگه الان کت و نیست. و به ما گفتن که کوچکترین بچه ها میتونن که برن پدرم رو ببینن. خب کوچکترین بچه ها من بودم و مهرداد. ما با نوکرمون که یه مقدار غذا برای پدرم درست کرده بودیم، چیزایی که علاقه داشت، دستمون گرفتیم که راه رفتیم پیاده از منزل رفتیم تا میدان توپخانه. و وقتی وارد شدیم من راجع به این موضوع نوشتم، هم به فارسی نوشتم هم به انگلیسی و چاپم شد. و برای من خیلی عجیب و غریب بود. برای اینکه کفشای ما رو در آوردن، جورابمونم باید در می آوردن ببینم که ما چیزی توی کفشمون نداریم که بدیم. و بعدم دست کردن توی غذای پدرم ببینن شاید چیزی اونجا گذاشتیم ما که مخفیانه به او بدیم. وقتی که مطمئن شدن که نیست، پلیس رو کرد به یکی از این پلیس‌های دیگه و گفت که اینا بچه‌های بهار هستن، ببرینشون. خب ما رفتیم از یه دالون بسیار کوچیکی گذشتیم و یک دونه حیات بسیار کثیف پر لجن و یک حوض آب بسیار کثیف ما رو به طرف یک راهروی دیگری بردن که بوی بدی میمد، مثل کسانی که تنشون رو نمیشورن، بوی بد انسان. در اونجا یک نفر زندانبان بلند شد و در یک محبس رو باز کرد و من توی تاریکی پدرم رو شناختم که نشسته بود رو زمین و عبا دورش بود و در اون موقع دستش رو باز کرد و من و مهداد رو نشون روی پاش و گفت ما حالا از دریچه چشم شما میخوام بپرسم خانوم چطوره و خواهر برادرها چطورن، باغ در چه حالیه، گلای من در چه حالیه. و من اصلا نمیتونستم بفهمم که چرا پدر بیچاره من رو در این جایی به این وحشتناکی گذاشتن که روز و شبش رو فقط به طریق یک دونه شمع میتونست باور بکنه. این اولین بار بود که من برام فوق‌العاده سخت بود که چرا ما اینقدر باید بی‌رحم باشیم که پدر من کاری نکرده بود که بردنش به هم. خب ما آمدیم منزل ولی این تازه اول بدبختی ما شروع شد. بعد از 1 سال که در اون حبس بود تازه تبعیدش کردن، ما رو تبعید کردن به اصفهان و ما رفتیم اصفهان و یکی از دوستان پدرم خانهشو گذاشت در اختیار ما که ما یه جا داشته باشیم زندگی کنیم. و هیچ وقت یادم نمیره که درختای به داشت اینجا، خیلی کوچیک بودم. ولی یک هفته بعد از این که ما اونجا بودیم به این آقای مهربان که خانهش رو به ما مجانی داده بود، برای اینکه ما هیچ پول نداشتیم، اجازم نداشتیم که حتی خونه تهرانمون رو بفروشیم. به این جهت ما آمدن به این آقا گفتن که شما اگر اینا رو تو خیابون پرتشون نکنین ما شما رو میگیریم. خب شما فکر کنین مادرم، پدرم و ما 5 تا بچه توی خیابونای اصفهان نه غذا داشتیم، نه پول داشتیم، نه خونه داشتیم، هیچ جا کسی به ما هیچ چی نمیداد. در این موقع یک اصفهانی که خونه اجاره میداد
آمد و به ما گفت من یک خانه به شما اجاره میدم. خب ما تونستیم بریم تو این منزل زندگی بکنیم، ولی اسباب نداشتیم. او اسبابم برای ما گرفت و من هیچ وقت این مرد رو ندیدم که بیاد پول خانه بگیره از ما. و همیشه فکر میکنم اگر این مرد نبود و به ما کمک نمیکرد وضع ما چی میشد. ولی حالا تازه ما در این منزل هستیم، غذا نداریم، 5 تا بچه رو چجوری غذا بدیم؟ پس مردم اصفهان، برای اینکه روز که نمیتونستن بیان، 2 تا پلیس در خونه ما ایستاده بود. مردم اصفهان شب نصف شب میآمدند و از خیابون برای ما برنج و گوشت و لباس و همه چی پرت میکردن تو خونه ما، که میدونستن اینقدر علاقه به پدرم داشتن و علاقه داشتن که ماها رو نجات بدن، که ما اگر که کمک اصفهانی ها نبود واقعا بیشترمون مرده بودیم. و من همه جا میگم اگر هر اصفهانی رو ببینم میگم من تو رو دوست دارم برای اینکه ما رو نجات دادی. بعد هزاره فردوسی بود و رضا شاه هزاره فردوسی رو جشن میگرفت و بعد از این اشخاصی که به ایران میومدن همه میخواستن بهار رو ببینن و این کسانی که مشرق شناس بودن. و خب بهار که حبس بود، اونم حبس و تبعید و بی پول. اینطور که بعدن من شنیدم و شد، من با مادرم چندین بار به تهران آمدیم از اصفهان و منو می آورد، برای اینکه من مریض بودم اغلب، می آورد که مبادا من بمیرم در اصفهان و التماس درخواست که یک طوری پدرم رو نجات بده. بالاخره مثل اینکه جناب فروغی به رضا شاه گفته بود کسی که هزاره فردوسی رو جشن میگیره هزاره فردوسی زمان خودش رو نمیکشه، و اون وقت پدرم رو آزاد کردن و ما توانستیم به تهران برگردیم. ولی در هر حال زندگی بسیار سختی رو ما گذروندیم از لحاظ مالی، و پدرم تدریس میکرد ولی هیچ وقت او رو مقام رسمی بهش ندادن. برای همینم بود که وقتی که مرد مادر من هیچی پول نداشت و با یک دختر 12 ساله مجبور بود با سختی زندگی کنه و از دولت خواست که خانه ما رو بخرن و کتابهای پدرم رو بخرن. کتاب خانه مفصلی داشت ولی دولت قبول نکرد و به نتیجه همه اینا از بین رفت. و این نداشتن وضع مالی که دیوانش رو میخواست چاپ بکنه، دیوان که قسمت اولش هم چاپ کرد ولی نذاشتن، جلوش رو گرفتن و حتی به ما اجازه ندادن که بتونیم دیوان پدرم رو چاپ بکنه. بله این بله. زندگی سختی است. و بعد تازه من یادم میاد خیلی چیزهای دیگه که واقعا باعث تأسفه، برای اینکه ما شبها گاهگاهی یک عده سنگ پرت میکردن به خونه ما و این سنگ از بالا میمد، خب میخورد به ماها، ما خوابیده بودیم بیرون دیگه، اون وقتا همچه بیرون میخوابیدیم. و من نمیتونم هیچ وقت ببخشم کسانی رو که این همه ظلم به فامیل ما کردن. و کسی رو که یادم میاد به ما خیلی کمک کرد سلشگر خزایی بود که همسایه ما بود. بالاخره او آمد یک شب و سربازای خودش گذاشت از ما نگهداری بکنن و ایستاد جلوی در خونه ما و گفت حالا جرأت دارین بیان سنگ بندازین تو خونه بهار. این وضع زندگانی ما بود. و من فکر میکنم ازدواج زود من خودم در سن 16 سالگی و 2 تا خواهرام به علت نداشتن پول بود، به علت نداشتن وضع مالی بود که بتونیم زندگی کنیم. این مرد پدرم از ساعت 8:30-9 صبح کار میکرد تا 12 شب و ثروتی که برای این مملکت گذاشت و ما قدرشو ندونستیم. و وقتی کتابم در تهران چاپ شد، این سی بی ای در لندن
این رو راجبش نوشته بودن که این یک سند معتبری است که ما چقدر به آدم‌های بزرگ مملکتمون اهمیت نمیدیم و میذاریم اینا اینقدر زجر بکشن. این زندگی بچگی من بود و با بسیار سختی ما بزرگ شدیم. حتی در مدرسه، فکر کنید آقای مشیری، تو مدرسه بچه های دیگر رو گفته بودن با ما حرف نزنند برای اینکه ما خطرناکیم. عجب. اجازه بدید توضیح بدم خدمت هموطنان که اشاره خانم به موضوع فردوسی در واقع ساختن مقبره فردوسی بود به سال 1313 و بزرگترین ایران شناسان رو دعوت کردند که حضور پیدا کنند در ایران، تحقیقات بکنند، مقالات بنویسند، سخنرانی کنند. بسیاری از دانشمندان معروف شرق شناس اون روزگار بودند، مثل آقای آرتور کریستنسن، آقای برتلس روسی، در واقع دستور نوشیروان از هند آمده بود، زهاوی شاعر عرب آمده بود، خیلی بودند کسانی که آقای هنری ماسه یا هرمان اته، یکی از این دوتا، اینا همه اومده بودند. و بهار همونطور که خانم فرمودن تبعید بود یا زندان بود و چون همه میشناختن این شاعر بزرگ رو، مطلبی که فرمودن و این جای دیگه هم شنیدم که رفتن و گفتن آقا، البته من بدین و شنیدم که این بسیار بسیار سرشکستگی مملکت هست که وقتی که این دانشمندان میپرسن ملک و شعرا کجاست، بگویم در زندانه. این رو خواستم توضیح بدم. موضوع توپخانم که میفرمایید، شعر خیلی بلندی گفته مرحوم بهار که من بخشش رو میخوانم. میفرماید که آوردندم کنون به محبس بالا، محبس بالا و بطرز محبس زیرین. مثل که جا به جاشون کرده بودن، نیستی تو؟ از همون جایی که اول من و مهرداد رفتیم دیدیم، آوردنش قسمت طبقه بالا. بله بله. بعد میگوید که بله، هست وثاقم به روی شارع و میدان، ناف ری و رهگذار خیل شیاطین، چقچق پای ستور و همهمه خلق، فرفر واگون و بوق و عرعر ماشین، تقتق نجار و دمدم حلبی ساز، عربده بنز همچو کوس سلاطین، زنگ بیسیکلت، هوا هفاهف موتوسیکلت، زیند و بتر تاق تاق گاری بیدین، کاخ بلرزاند و سماخ بدرد، چون گذرد پرزگبار کامیون سنگین، ون خرک دورگرد و صاحب نحسش، هر دو به هم همصدا شوند و هماین، این یک ارعر کند به یاد خریدار، ون یک ارعر کند چو بوید سرگین. اونجا جای خیلی خیلی کثیفی بوده. بله. یعنی به وجهی که بهار اینجا مثل یک دستگاه فیلم برداری که در واقع نشان میدهد که چه میگذشته در اون میدان، معلوم میشود که زندانش دیگه به چه وش بوده. بله. به این دستگاه رو... خیلی به اونجا من طبقه بالام رفته بودم قبل از این که ما رو بفرستن به اصفهان، من اونجا هم رفته بودم و یادم هست که چقدر کثیف و بد بود. برفض اقلا نور بیرون میومد، تو اقلا میدیدینش و اونجا هم خیلی جای بدی بود و این تا صبح شبا نمیتونست بخوابه و از همونجا واقعا من فکر میکنم ناخوشی پدرم شروع شد، ناخوشی مسلول بودن شروع شد از همونجا، برای اینکه بعد از اون خیلی خیلی نتونست بتونه قدرت قبلش رو داشته باشه. خیلی خیلی روزهای وحشتناک و بدی بود و بعدم وقتی که دیگه خیلی مریض شد که آمد به سوئیس، دیگه دیر بود. سوئیس هم من خیلی خاطرات هم خوبی دارم ازش، برای اینکه تا اونجایی که میتونستم سعی میکردم که پدرم رو خوشحال نگه دارم. و زنده باد. و... خانم باد، اجازه بدید من خواهش کنم سپر یک موسیقی پخش کنم. بله. و
و بعد من عباراتی چند از شرحی که خود ایشون از زندگیشون گزارش کردن از کتاب احزاب سیاسی ایران و شما بخوانم و نظر خانم رم خواستار بشم. اجازه فرمایید پیش از اینکه بپردازم به قلم بهار و اون چه فرموده است در صفحات 20 و 21 این کتاب، اضافه کنم که مرحوم ملک شعرای بهار ذوق موسیقایی فوق‌العاده داشتن و در اون روزگار یکی از بزرگترین موسیقیدانان مملکت ما در حیات بودند و اون درویش خان بود و استاد نیداوود بود و در واقع که اینها شاگردان در واقع درویش بودند و چند ترانه جاویدان از ایشان برجاست، یکی به اصفهان رو که در همون مایه اصفهان است و مرغ سحر باد سبا وزن شد یا باد خزان وزن شد و چند ترانه دیگر که اینا از کارهای جاویدان موسیقی ایرانی هستند اثر طبع استاد بهار. خب اجازه فرمایید که بخوانم. میگوید که مجلس مؤسسان تمام شد، شاه نو آمد و به سات خاندان کهن برچیده شد و کشور را به روزهای سعادتی نوید داد. مجلس ششم باز شد، انتخابات تهران و حومه به نسبه آزاد بود و رفقای ما غالبا انتخاب شدند و من هم از تهران انتخاب شدم. در این مجلس پرده دیکتاتوری علنی تر و بدون روپوش بالا رفت و قدرت شاه نو با اقلیتی ضعیف ولی وطن‌دوز برابر افتاد. ما دوره ششم را به پایان بردیم و در دوره بعد لایقان نبودیم که دیگر باره قدم به مجلس شورای ملی بگذاریم و چند تنی هم از رفقای ما که در دوره هفتم انتخاب شدن از وکالت استعفا دادن. تو دیگه مجلس دیگه در واقع فرمایشی شد، دیگه مجلسی دیگه نبود در حقیقت، و در خانه نشستن و حیات سیاسی من که به خلاف روح شاعرانه و نقیض حالات طبیعی و شخصیت واقعی من بود پایان یافت. من در تمام مدت عمر سیاسی خود متکی به اجانب نگشتم و کمال مطلوب من جلب دینار و درهم نبوده است. از این روی به من تا حدی عطوفت رفا داشتن و امر شد که زیر نظر وزارت معارف به کارهای فنی بپردازم و از آن تاریخ تا امروز مشغول آن کارم و آثار به وجود آورده و خدمت‌های به ادبیات و زبان فارسی و صرف و نحو و تاریخ ادبیات کردم. در این مدت از 1305 تا 1320 نه خود را به مرکز قدرت نزدیک ساختم و نه در صدد نزدیکی به اون منبع فیوضات بودم. بدین جرم و شاید به جرایم دیگر دوبار حبسم کردند و ماها در زندان به سر بردم و سالی تمام در تبعید اصفهان گذرانیدم. برای کمک به معیشت خانوادم و تدارک وسیله تربیت 6 فرزندم راهی به دست نیاوردم، زیرا آزادی عمل نداشتم و حتی از مهاجرت به هندوستان هم منعم کرده بودند. ناچار خواستم دیوان شعرم را که خریداران بسیاری در ایران و هندوستان و فرنگ داشت به چاپ رسانم. این کار را کردم و بدیهی است که قصدم تجارت بود نه سیاست. چقدر چه دیگر خود را به انجام وظایف سیاسی مکلف نمیپنداشتم. بنابراین با رعایت تمامی مناسبات زمانی دیوان شعرم را به چاپخانه مجلس دادم و یکی از اهل کرم جوان مردی کرد و قیمت کاغذ و چاپ آن را به عهده گرفت. کتاب من تا 208 صحیفه به طبع رسید. ناگاه از مستر جلال به شهربانی امر شد که آن را تحت بازرسی و سانسور قرار دهد. از این سبب آن اوراق به تمام ضبط شد و کار به مراجعه و رفت آمد و بازرسی اداره سانسور شهربانی کشید و در همین حین حبس 5 ماهه و تبعید 1 سال اصفهان پیش آمد و اون اوراق و مجموعه کاغذهای 4 ورق و نیمی خریداری شده در مطبعه مجلس و در شهربانی ضایع و نفله شد و بعد از شهریور 1320 جز 140 صفحه از آنها به دست من نیامد. قسمت‌های طبع شده را نیز از بین برده بودند. اینو چی چاپ شده بود خمیر کرده بود. بله، در حیات ادبی اخیر این لطفه را نتوانستم جبران کنم. مزاج عصبی و شدید و تأثیر من انحراف شدید یافت. کسرت کار که لازم و ملزوم معیشت خانواده‌ام بود نیز بیشتر فرسودم کرد و از سن 39 سالگی تا 54 سالگی یعنی بهترین ایام جوانی من چنین هبا و هدر شد و از اون همه زحمات طاقت فرسای فنی که چشم و اعصاب مرا ضعیف ساخته بود
جز قلیلی مانند تاریخ سیستان و مجمل تواریخ و مجلدات سبشناسی و چند جلد کتاب درسی که به طب رسیده باقی در انبار وزارت فرهنگ مفقود یا مندرس گشت. و درد دلهای دیگر هست و اینکه ایراد گرفتن که شما برای دیکتاتوری شعر گفتید و اینها، که بعد اگه لازم آمد خدمتتون میخونم. یک مطلبی هم مرحوم دکتر محجوب گفتن که ضبط شده، من نوارشو دارم. گفتن وقتی مرحوم بهار رو به اون زندان وحشتناک انداختن که خانم ذکرشونی کردن، اینها گفت مستوفی الممالک یا مشیر الدوله، امکان داره فروغی هم بوده، ولی که از این ستن رفتن اونجا و گفتن آقا یک مدحی بگو و شما خودتون از این زندان خلاص کن، شما اینجا میمیری. این است که در مقدمه همین قصیده خواندم چند بیت مدح رضا شاه هم هست. یاد ندارد کس از ملوک و سلاطین، شاهی چون پهلوی به فر و به تمکین. قد بلندش دهد کمال به فرقد، پر کلاهش دهد فرو به پروین. تا بعد که داستان زندان شدنشون رو میگن و توصیف اون میدان. خانم بهار، میخواستم بپرسم از شما که علت دشمنی دولت با پدر شما جز اون چه مقدس عرض کردم چه بود؟ خودشون چی میفرمودن؟ والا طوری که من به خاطر دارم و وانمود میکنم به من، پدرم مخالف استبداد بود، از هر استبدادی، استبداد یا طریق شاه شدن، پادشاه بودن، یا جمهوری ها هستن که همشون مستبد هستن، هنوز هم تو دنیا هست و ما میبینیم، مخالف این بود، موافق آزادی انسان ها بود و تمام اشعارش هم نشون میده و کارهاش هم نشون میده، اصلا زندگیش نشون میده که به خاطر همین هم خودش واقعا زندگی خوبی نکرد و نه فامیلش زندگی خوبی کردن. به خاطر این بود و اگر که میخواست نوکر بشه حتما ما زندگی خیلی مفرحی داشتیم، ولی پدر من نوکر هیچ کس نمیشد و به خاطر همین هم که نوکر نشد زندگی ما اونطور از بین رفت و بالاخره هم ایران از بین رفت. بله، پدر شما مرحوم بهار یک جای نوشته است و من خواندم، یک اشاره هم بهش در همین کتاب هست، گفتن یک جلسه ای بود در واقع نشستی بود که ارامنه هموطن ساخته بودن، رجال دیگر هم بودن، سردار اسد هم بود و من رو هم دعوت کرده بودن. رضا شاه گفتن بهار خودش نخواست از من استفاده بکنه و این است که خودشو به من هرگز نزدیک نکرد. این سخن رو در واقع از ایشون نقل قول کرده خود مرحوم شاره بهار، در همین کتابم اشاراتی بهش هست. خب اجازه بدید که خدمت شما عرض کنم که تکلیف کتابخانه بهار که بسیار هم معروف بود، چند کتابخانه بودن در تهران که خیلی معروف بودن، یکی اون آقای مرشی بود، یکی هم کتابخانه استاد نفیسی بود که از پدر بزرگشون به ارسیسی بود، و کتابخانه مرحوم شاره بهار. کتاب ها چه شد خانم؟ خب ببینید، کتاب ها رو وقتی که پدرم فوت کرد، 64 سالش بود پدرم، و مادرم اصلا چیز نداشت، پولی نداشت و به دولت درخواست کرد از دولت که این کتاب خونه ملک شعرها رو بخریم، دولت بخری از ما و خونه رو بخره و خانه رو میتونستن موزش کنن برای نسل الان که تشنه بهار هستن، و دولت اصلا اعتنا نکرد و حتی مواجب پدرم چون رسمی نبود، مادر من نتونست پولی بعد از پدرم به دست بیاره و واقعا وضع مالی ما خیلی خراب شد. خب مجبور شد کتاب‌های خطی رو تمامو به مجلس فروخت و کتابایی که خطی نبود دیگه
عده آمدن خریدن ازش دیگه، ولی چاره نداشت و خانه پدری مام هم بسیار کم ولی به فروش رفت و بعد مادرم مجبور شد با خواهرم یه خونه خیلی کوچیکی در خیابون شمران اجاره کنن و زندگی بکنن. این و بعد درخواست کردن از دولت که لااقل به قول امریکایی‌ها پنشن یا یک ماهیونه برای پدرم و خواهرم معین کنن، که دولت گفت خیلی خب 1500 تومن ما باید از مجلس سنا بگذره. در این مجلس سنا دو تا از سناتورا که یکیشون امامی بود، یک دیگر فراموش کردم اسمش، این دو نفر بلند شدند و آنچه فحش میدونستن به پدر من دادن و او را خائن خواندند و 1500 تومن هم به پدرم ندادند. این مملکتی است که از بزرگانش اینطور پشتبانی میکنه. بعد از این همه ثروت که پدر من ثروت ادبی برای ایران گذاشت بر مدت کوتاه عمرش، یک دفعه نه دروغ گفت نه نوکر کسی شد. تنها ثروتی که برای ما بچه هامون یک اسم خوب بود. و اگه اجازه بدین این 4 سطر از مرغ شباهنگ که در زندان گفته، ولی این رو چون به دختراش گفته، اگه اجازه بدین من بخونم. بله بله خوشحال میشیم، بفرمایید. اینو میگه: شوسو مدرسه ای دختر زار، ای زن با هنر 320، وندران عهد همایون یادار، تا بدانی پدرت کشته کیست. لیک دانم که در آن عهد و زمن، این مصائب همه با یاد شماست. جستن کین من و ملت من، اندران روز و رستاد شماست. روزگاری که شما آزادان، باز جویید ز دزدان کیفر. دزدادان و ستمگر زادان، غرق ننگند و شما نام‌آور. این نصیحتی بود که به دختراش میکنه در مرغ شباهن، که حتما شما وارد هستین، حتما حفظ هم هستین، که بسیار قصیده قشنگیه. در محبس میگه. بله خانم پروانه، شنیدم که مرحوم بهار متقاضی شد که یک وامی برای منزل بگیره و موافقت نکردن. داستان اون وام گرفتن رو بفرمایید هموطنان بدانن. بعد از اینکه از سوئیس بازگشتیم و پدرم خیلی مریض بود و یکی از دوستانش در نیاوران برای ما چادر زد در باغش که ما لااقل پدرم از تهران که خیلی گرم بود ما بریم اونجا، و چادر زدن در اونجا بود و خیلی مریض بود و ما هم هیچ پول نداشتیم که دوا برش بگیریم یا دکتر بیاد ببینه. و یک نامه ای نوشت و به دست من داد و گفت که برو بانک ملی. و اینکه من واقعا در میتونم بگم در سن 19 سالگی شده بودم رئیس خانواده، چون که برادرم مهرداد در حبس بود، حبس سیاسی. برادر بزرگم در آمریکا بود که هیچ وقت باز نگشت و دو تا خواهرای بزرگترم شوهر کرده بودن، پس من مونده بودم که برم بانک ملی. من این نامه رو بردم و وقت خواستم از رئیس بانک ملی. اون موقع یک بانک بیشتر نبود، بانک مرکزی هنوز به وجود نیومده. بله بله. و من رو اجازه دادن و رفتم توی بانک. و بعد از این آقای رئیس وقتی منو بالاخره دید، خواهش کردم که پدرم خیلی سخت مریضه و او پدر منو میشناخت و من فکر میکردم اصلا دوست با پدرم. این رو ما خونمون رو میذاریم گروه بانک، شما 10,000 تومن به ما بدین که ما بتونیم برای پدرم الان دوا و دکتر و پرستار رو بیاریم. بلند شد و گفت شما از اتاق من برین و ما همچین اجازه ای رو نداریم که به ملک شهرهای بهار کمک کنیم. خب من آمدم بیرون و حالا نمیدونم با چه حالتی برگردم منزل، به مادرم چی بگم که منتظر بود که من با پول برگردم. و آمدم همینطور، یه دفعه رسیدم از بانک ملی به مجسمه فردوسی. یادم افتاد که
همین کار رو با فردوسی هم کردن و موقعی پشیمون شدن که جنازه فردوسی رو از دروازه خراسان بیرون می بردن. همانا که تو نان وازادهی بهای ته نان به من دادهی. این شعر پدرم همیشه می خوند و منم همیشه حفظش کرده بودم. و بعد در راه که می آمدم نمی دونستم چه کار می تونم بکنم. یکی از دوستانم رو دیدم و او به من گفت در شرکت بیمه کار میکنه و بیمه ایران شاید بتونه بهش کمک بکنه و از اون طریق شاید ما بتونیم پولی بگیریم و منزل و باغ و خونه رو در گرو بذاریم. این بود که من رو از بانک ملی بیرون کردن و من وقتی به پدرم گفتم هیچی نگفت، چشماشو بست و سرشو گذاشت روی متکا در چادر بود و یک مرتبه یک قطره اشک از گوشه چشمش آمد پایین. هیچ وقت فراموش نمی کنم و هیچ وقت کسانی که به ما اینقدر بدی کردن رو فراموش نمی کنم و نمی بخشم. خب خانم، میخوام از شما بپرسم که بعد از اینکه در واقع جنگ بین الملل دوم شد و دوره دیگر آمد و در واقع سال 1945 شد، پدر هنوز زنده بود و یک جامعه صلحی تشکیل شد که گویا ایشون ریاست اون انجمن رو داشتن و اگر خطا نکنم آخرین شعری که از ملک شعرای بهار در دست هست قصیده جغد جنگ هست. فقط ز جغد جنگ و مرغوای او که تا ابد بریده باد نای او، بریده باد نای او و تا ابد گسسته و شکسته پر و پای او. ز من بریده یار آشنای من کز او بریده باد آشنای او. چه شد بعد از در واقع رفتن رضا شاه و حکومت فرزندشون بر بهار چه گذشت؟ در خیلی جالبه که این رو شما آوردین. من یه روز آمدم منزل، دیدم که چه جمعیتی منزل ما، تو باغ تمام جوونا نشستن تو حیات این ور و گفتم که چه خبره؟ گفتن که جمعیت صلح طلبان از پدرم خواهش کردن که ریاست این صلح طلبان رو قبول بکنه و این قصیده‌ای که شما الان شروعش کردین که چقدر قشنگ شما میخونین، کاش من میتونستم مثل شما بخونم. و این رو سرود و این آخرین قصیدش بود و یکی از بهترین قصایدش. و من به یاد دارم که دو روز بعد، بعد از این که این جمعیت تشکیل شد و این قصیده رو پدرم سرود، که سفارت آمریکا، کنسولگری آمریکا با یه نفر که انگلیسی بلد بود فارسی ترجمه که آمدن به دیدن پدرم و بعد هم از طرف دولت شکایت که به چه جهت تو ریاست صلح طلبان رو قبول کردی. این هم بعد عجب. از این هم در موقعی بود که حتی شما بعد پدرم جواب داد، گفت خب شما هم برای صلح کار بکنید، من برای شما هم شعر خواهم گفت، ولی برای اگه کار نمی کنین برای صلح شعرم لازم نداری. حتی صلح طلبی او رو جلوش رو گرفتن. عجیبه. خدمتتون میخوام این مطلب و این سوالم بکنم که رابطه مرحوم بهار با قوام سلطنه بسیار خوب بود و قوام احترام فوق‌العاده داشت برای بهار، چون مرد ادیب و فاضل و بزرگواری بود قوام، و کوتاه مدتی در یکی از کابینه های قوام سلطنه مرحوم بهار رو ما میبینیم با لباس وزارت، ولی متاسفانه طولی نکشید، حدود 3 ماه پدرتون وزیر فرهنگ بود. از اون دوره بفرمایید خانم. از اون دوره که پدرم به خاطر قوام سلطنه، چون واقعا قوام سلطنه رو دوست داشت و اینها با هم رابطه خیلی
خوبی داشتن، دوستان خیلی خوبی بودن. حتی من در خاطراتم نوشتم که وقتی که کوچیک بودم و پدرم بعد از ظهر راه میرفت و اغلب من و مهرداد باش میرفتیم و میرفتیم، یک روزم رفتیم گفت میخوام برم منزل آقای قوام. آقا که میگفتن در منزل ما یعنی قوام سلطنه بود. بله. و او به خاطر دوستی نزدیکی که با قوام داشت قبول کرد که وزارت فرهنگ رو رئیس، یعنی وزیر فرهنگ شد. ولی 3 ماه بیشتر طول نکشید برای اینکه نه قوام میتونست او رو نگه داره و نه شاه میخواست که او بمونه. به این جهت برگشت به منزل و این موقع بود که حالش خیلی بد بود که بعد فرستادش مجبور شدیم باغ رو بفروشیم مقدارشو و پدرم رو ببریم به سوئیس. عجب این عجب. وزارت 3 ماهه‌ای که اونم به خاطر دوستی یک دوست قدیمی کرد، ولی اون دوستم بهش دوستیشو ثابت نکرد. بله، شنیدم که بازگشت پدرتون و شما از سوئیس به خاطر کمبود در واقع پول بوده. بله، چون ایشون به بیماری سل مبتلا بودن. بله. نیست این تو؟ بله، بیماری سل مبتلا بود و خوبم نمی شد دیگه، برای اینکه 2 تا ریه‌اش هر 2 تا ریه داشت و بعدم سل استخون داشت و اون موقع هنوز دوایی برای سل وجود نداشت و بعد اواخری پیش از اینکه ما بیایم آمریکا استرپتومیسین رو به وجود آورد. خیلی گران قیمت بود ولی با همه اونا من تونستم که یه مقداری برای پدرم بگیرم، ولی تأثیر نمیکرد. تأثیر میکرد در کسانی که یه ریشون فقط مسلول بود. اینه که ما پولم نداشتیم، برای اینکه ببینیم باید پول منم داده میشد، برای اینکه منم هتل بودم و پدرم اول توی سناتوریوم بزرگ بود، بعد به خاطر گرانی ما مجبور شدیم که بریم به یک کلینیک خیلی کوچیکتر و وضع مالی ما همیشه بد بود و روز به روزم بدتر می شد و به این جهت برگشتیم به ایران و 2 سال بعد بله؟ ببخشید، عجب اینجاست که در این احوال بد و بیماری و در واقع ترس و وحشت از استبداد و گرفتاری و تبعید، قصاید همیشه درخشان، کلام همیشه محکم. همین داستان لوزان، اون قصیده لزنیه به قول خودشان که هست، یکی از شاهکارهایشونه. بله، در باب دوری از ایران هست و خراب شدن ایران. مه کرد مسخر دره و کوه لزن را، پر کرد ز سیما و روان دشت و دمن را، گیتی به غبار دمه و میغ نهان گشت، گفتی که برفتن به جارو لزن را. و خیلی شگفت‌انگیزه یک مرد بیمار با این وضعیت معیشتی چگونه میتوانسته تمرکز کنه و اساسا قلم رو روی کاغذ ببره. بله، ببینین من اتفاقا من اونجا بودم. هر روز بعد از ظهر ساعت تا از ظهر تا 4 تخت خواب مریضا رو می‌بردن روی توی ایوان می‌ذاشتن و اینا رو پتو می‌کشیدن، به اینکه فقط تنها چیزی که برای مریض بود اون موقع هوای خوب کوهستان بود. و بله. من 4 بعد از ظهر که برگشتم، در رو که وا کردم دیدم پدرم غرق دنیای دیگری است. داره مثل موزیسین داره کمپوز میکنه. من یواش نشستم رو صندلی چون میدونستم این حالت رو درش قبلا دیده بودم. بعد از تقریبا 30 دقیقه صدا کرد منو، پری جان. ببینم، گفت پری جان بیا من حالا برای تو یک قصیده میخونم که این قصیده لزنیه رو به یاد وطن و تاریخ ایران رو خوند و نمیدونم یک قدرتی این مرد داشت که هیچ چیز نمیتونست جلوی این نبوغ این رو بگیره. بله. و من شاهد خیلی چیزهای دیگه هم بودم، چند مقداری چیز اشعاری دیگه هم که من حاضر بودم. مثلا یکیش من اتفاقا آوردم اونو،
دکتر اجازه نمیداد که مشروب بخوره و خیلی هم عاشق مشروب بود. بله. و یه شب من یک بطری کنیاک خریدم و بردم تو کیفم گذاشتم و بهش دادم. این از خاطرات منه. یک نگاهی به من کرد، باریکلا دخترم، باریکلا دخترم. و وقتی صبح رفتم یک قطعه اون بگرد ای جوهر سیال در وقت بهار شب این رو گفته بود که صبح برم. اغلب من اگر شب میگفت فرداش برای من این شعرها رو میخوند، یا اگر روز گفته بود بازم اولین کسی که میشنفت اشعارشو من بودم. و خب اگر قطع شعری دارین بخونید خانم. بله من این شعر رو آوردمش مخصوصا که بله بله خیلی غزل زیباییست، بفرمایید بخونید. خیلی قشنگه و این رو برای خاطر اینکه من بطری کنیاک بهش دادم اون شب، یه چیزی که خیلی میدونستم میمیره پدرم، پس لااقل چیزی که علاقه داره بهش بدم. بله. بگرد ای جوهر سیال در مغز بهار امشب، سرت گردم نجاتم ده ز دست روزگار امشب. برای یاران ترش روی آمدم زین تلخ کامی ها، ز مستی خنده شیرین برویم برگمار امشب. ز سوز تب نمی نالم طبیبا، درد سر کم کن مرا و بگذار با اندیشه یار و دیار امشب. هزاران زخم کاری دارم اندر دل، ولی هر دم ز یک زخم جگر ترساندم بیمار دار امشب. گرم خون از جگر بیرون زند نبود عجب، زیرا که از خون لب به لب گشته است این قلب فکار امشب. فنای سینه ریشان گرمی ناب است، ای ساقی بده جامی و برهانم ز رنج انتظار امشب. شب هجرانم از جان سیر کرد آن زلف پرخم کو، که در دامانش آویزم به قصد انتحار امشب. مده داروی خواب ای غافل از شب زنده داری ها، خوشم با آه تاش با آه آتشناک و چشم عشق بار امشب. اگر نالت بهار زخم دل نالت نه زخم سل، پرستاران چه میخواهید از این بیمار زار امشب. خسته نباشید سپر جان، لطفا یه موسیقی کوتاه پخش کنید لطفا تا به هموطنان بشنوند، بریم و برگردیم و با سقا خانم بهار صحبت کنیم. در باب برادرشون میخوام بعد ازشون سوال کنم، مهرداد که خود دانشمند مهمی شد در کشور، ببینیم از ایشون چه خاطره ای دارن. صحبت میکنیم. پروانه خانم یه مشکل مهم منم شما امشب حل کردین، احتمالا دیگران هم این مشکل رو داشتن، چون مطلع غزل میگوید بگرد ای جوهر سیال در مغز بهار امشب، سرت گردم نجاتم دز دست روزگار امشب. اشاره به اون کنیاک نابیست که شما برده بودید. بله کنیاک ناب بود. بله ما میگفتیم که من فکر میکردم که این جوهر سیال که در مطلع آمده و پیش از آن ذهن خواننده بی سابقه ای نداره از موضوع چیست داستان، حالا متوجه شدید. بله. بعد از 60 چند سال که این جوهر سیال اون کنیاک ناب فرانسوی بوده شما بردین. بله من بردم براش که و خیلی خوشحالش کرد و خوشحالم که این کارو کردم، لااقل خنده به روش آمد. خب اجازه بدید که عرض کنم که چند سوال مهم از شما دارم. یکی نگاه پدر شما به آزادی زنان هست، یکی هم در این روزگار سخت و تیری که بر شما میگذشت این جراید چگونه بودن؟ حتما اونها هم متملقین دستگاه ها بودن و در راستای خواست اونا قلم میزدن. یکی هم در باب برادرتون مهداد میخواستم اجازه بدید شروع کنیم از موضوع زنان. در ابیات در اشعار ایشون پیداست که طرفدار آزادی زنان بوده. متاسفانه ما 5 دقیقه وقت داریم خانم، بفرمایید. خب من باید فوری بگم، برای اینکه این یکی علت بزرگی که اصولا بعدا خود من در آمریکا این رو ادامه دادم این بودش که همیشه به من میگفتش که زن و مرد برابرند
هر کاری تو بخوای بکنی تو زندگی میتونی بکنی، و گول اینو نخور که بگن تو زنی و نمیتونی. به همچنین جهت هم من با وجود مخالفت خیلی زیاد شوهرم برای تحصیل کردن، من یواشکی دانشگاه رو رفتم و تمام کردم. و بله. به این جهت به زن خیلی احترام داشت. اولا همیشه من جلو بودم، با اینکه پشت من راه میرفت، و بعد از اونم هر وقت ما اروپا هر جا میرفتیم اگه نهار بود یا مهمونی میومد دیدنمون، همیشه میگفتش که ما مهمان پروانه هستیم، برای اینکه پول پدرم اصلا دست من بود، اون اصلا پول نمیشناخت. و به این جهت به زن خیلی احترام داشت و روی من خیلی تأثیر بزرگ گذاشت، برای اینکه اگر او مخالف بود شاید من نمیتونستم کارهایی که بعدن کردم بکنم. به این جهت آزادی زن براش، اول اون شعر خیلی عالی داره برای آزادی زن، ولی من نیاوردم با خودم اون رو، فکر نمی‌کردم که سوال بشه، ولی خیلی به زن احترام داشت و مادرم خیلی احترام داشت، خیلی مادرم رو دوست داشت و همه چی دست مادرم بود، تمام کارهای ما، تمام کارهای پدرمون، اصلا پول نمی‌شناخت. خیلی احترام به مادرم داشت و خیلی هم به دختراش احترام داشت و به زن احترام داشت. بله. خب اجازه بدیم در این وقت کوتاه از مهداد بپرسم که خود دانشمند بزرگی شد و من دوستانی دارم که در زندان با ایشان همبند بودن. بله. بفرمایید ببینیم که ایشون رو چرا دستگیر کردن و مقصود چه بود، عاقبت چه شد؟ بله، وقتی که مد دانشگاه میرفت جزو شاگردان آزادی خواه بود دیگه، در ایران هم خب بودن که شاگردایی که برای آزادی کار میکردن، جوونن، الان هم هست، همه جا همیشه هست، و او هم یکی از شد در حزب تودم بود و برای جوونام آزادی کار میکرد، و به همین جهت هم رئیس شورای اصلا شاگردان شد. به این جهت حبسش کردن دیگه، با عده زیادی حبسش کردن، ولی چون اون خیلی اسمش بود و اینا، بیشتر روی این سعی کردن که او رو آزادش نکنن و مدت زیادی زندان بود. بعد تبعیدش کردن به جنوب که خیلی از دوستانش جلو روش مردن، کشته شدن اینا، و بالاخره اینطور که من میدونم، من هنوز در ایران بودم و میخواستن بکشنش مهرداد، و به انجام رسید. بله. و من یک روز که رفتم دندونساز، آقای علم رو دیدم اونجا، پسر علم، خود علم با پدر من دوست بود، به اونجا بودش که من به او از او درخواست کردم. خود علم منظورتون شوکت الملک علمه؟ بله، وزیر دربار بود. بله. بله. اون نجات داد مهرداد رو از کشتن، و بلی تبعیدش کردن که بره از ایران بیرون و رفت به انگلیس، که اونم داستان خیلی مفصلی داره که بعدن میتونیم صحبت کنیم. بله، مهرداد هم خیلی کشید، یعنی ما واقعا فامیلی خیلی کشیدیم. خب سوال دیگر مخلص این بود که روزنامه ها بله. خب بله، که شعرهای بهار در واقع یکی از قدیمترین روزنامه نگاران ایران در عصر جدید بوده، در بلافاصله شروع کرده در عصر مشروطه با نگارش خراسان و بعد نوبهار و تازه بهار، بعد که مورد خشم و غضب دستگاه استبداد واقع شد. به یاد دارید که چه می نوشتن روزنامه ها در باب ایشان؟ والد، روزنامه ها فقط روزنامه های دولتی بودن دیگه، روزنامه ملی که در ایران چاپ نمی شد، یعنی من به خاطر ندارم که در اون موقع روزنامه که غیر از دولتی چاپ می شد، بیشترشون می دونی همونی که دولت می خواست می نوشتن. همینطور. که احزاب سیاسی پدرم، کتاب احزاب سیاسی تا یه مدتی مثل که در روزنامه یکی از روزنامه ها، الان یادم نیست کدوم روزنامه بود، در اونجا چاپ شد تا یه مدتی، بعد از اون رو هم تو نذاشتن چاپ بشه. به این جهت اینا همه مون تا بعد از مرگش که چاپ شد.
روزنامه هم همه دولتی بودن دیگه، روزنامه یک نمیتونست که برخلاف اون چیزی که شاه میخواد کار بکنه، میرفتن میبستن مجله رو، میبستن روزنامه رو، میبستن دیگه. میدونین حبس بود دیگه، در منزل حبس بود واقعا. ولی کار میکرد، یعنی واقعا این مرد اینقدر کار کرد در این سن کمی که کرد، اینه که زندگیش اون بود. و البته من گاهی فکر میکنم این چطور میتونست این همه کار بکنه با اون جسه ضعیف. الان میفهمم. سپر جان مثل که زمان ما تمام شده. نه خانم بهار، من خیلی دلم میخواست که بیشتر صحبت کنیم در باب خود شما، چون خیلی زود از ایران خارج شدید. خود شما هم داستان جالبی دارید، سرگذشت بسیار جالبی و یه بیوگرافی شنیدنی. امیدوارم در زمان دیگر خدمت شما باشیم و خود شما خاطرات خودتون هم خیلی خیلی شنیدنی هست و من بسیار دوست می‌دارم که شما باز تشریف بیارین در این برنامه در خدمتتون باشیم. با کمال میل، شما هر وقت بخواید من با کمال میل میام. بله، من از ایران خیلی زود بیرون آمدم و 1956 هفت تشریف آوردین. نه خیر، آمریکا 1953. 53 خیلی زودتر از شما. 1953 آمریکا آمدم. بله. خیلی خیلی از شما سپاسگزارم پروانه خانم. من متشکرم که شما دعوتم کردین، از آشنایی شما با صحبت شما و برگردونم به خاطره پدرم و برادرم و خانوادم و مملکتم ایران. من تشکر میکنم. قربانتون برم. از فرزین عزیزم جواهری بسیار سپاسگزارم که الان در اتاق فرمان هستن و محبت کردن پروانه خانم رو آوردن به تلویزیون پارس و برمیگردانند منزل به سلامتی. و از کامبیزیان سپاسگزارم سالکی که واسطه این ارتباط شدن. از سپر عزیزم سپاسگزارم که برنامه رو هدایت فنی کردن و همه شما هم به هموطنان که توجه فرمودید. تا برنامه دیگر که روز دوشنبه خواهد بود، شما رو به خداوند می‌سپارم. درود بر شما. جاوید ایران زمین، زنده باد آزادی.